салом алайкум дӯстони азиз, шумо аз камшавии мӯи сар танқис мекашед ва аз камшавии риш вой мехоҳед бузбала шавед ва баръакс хароб шудан мехоҳед ва сафедшавии пӯст шуморо азият медиҳад. Пас ҳеҷ хавотир набошед ва шумо яке аз компанияи боваринокро пешниҳод мекунам ки ба хости Аллоҳ ва бо кӯмаки дастгирии инҳо ба ҳама орзуҳоятон хоҳед расид. ба рақамҳои дар рӯи экранатон буда занг занед, ҳатман ба шумо кӯмак мерасонанд. Доставка ба Тоҷикистон дар муддати 3-4 рӯз мебошад ва ба шаҳрҳои Москва, Екатеринбург ва Санкт-Петербург дар муддати 1 соат аст. Яъне дар муддати 1 соат шумо метавонед ин чизҳоро дастрас намоед. ва ба дигар шаҳрҳои Россия бошад, дар муддати 3 рӯз метавонед дастрас намоед. ҳатман занг занед, шуморо интизор ҳастам. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر الفاتحة. تو کی هستی جنگاور؟ سلام همکار. علیکم سلام. این مردک چی گفت است؟ یخ می نمویی؟ با خدا بات باورم نمیاد. باز همین جنگاور. وای آدم که ها مرده رفته است. تو از پس چی هستی؟ بخیر بریم لبی ساحل. گوش کن. کسی که کی بودن جنگاور را فهمید بچه هلاک شد. احتیاط کن برادرم. نمک، شرف، اونالا لوینت کراسافچی همه شما برفتن. احتیاط کن که جنگاور پیدا نشود که سر شمشیر بکشه برادرم. در حقیقت من فهمیدن میخوام مراد کمیسر، تو از پس چی هستی ها؟ دیگر از پس چی میشوم؟ از پس اژدهارم. ای برادر باز همون اژدهاره؟ او مرده رفت. یک حیات از پای هیچی میگردی کمیسر. نامی من کمیسر مراد. یگان جنایتکار خودش را مرده گفته پنهان شده نمیتواند. گنده یک روی کمیسر مراد. یک بار لیوین یکی زوبای در گوش نمیکنی. بین
پیش از وظیفه را گرفتن تو یک لوین کمیسر بوده اینجا. او هم با مثل تو جنگاور کلتکیلاس اژدهار گفته میگشت. مونده بود که جنگاور را بکشنه که جنگاور سری شمشیرش کرد. تا زنده ام نام لوین در ویردی زبانی ماست برادرم. جنگاور کی بودنش را میداند. هم مردک تکریو کو جنگاور مرده است میگویم. همش مرده رفت. کلتکیلاس جنگاور اژدهار مردند. از کجا میدانی که مردند؟ ها؟ جسد آنها را پیدا نکردند کو؟ شاخ و روکای کلاس از بر نیفتند. یافتند. شمشیر اژدهار و اولوتای مهنتی جنگاور از بر نیفتیم. یافتیم. خیر. یعنی تو گفتنی که جسدهایشون در کجایند؟ هم مردک ممکن اکل عبیدشون کرده باشه. مشکلی نیست. اژدها را به جنگاور میابم. یک چیز میفهمم که بفهمم. چه خیلی؟ دختر نقابدار. دختر نقابدار؟ نه این رو از کجا با او پیوست کردی؟ چی خیل نه ها؟ چی خیل نه؟ آخر هر وقتی از پس اژدها روم این دختر رو بروی میبراید. انیق یگان رابطه دارد. وگرنه چرا از پس اژدها است؟ انتقام گرفتن است. چه خیلی انتقام بهودگویی نکن از برای خدا. وای قصص دوست داشته اش را گرفتن میخواهد. اژدها دوست داشته او را نکش مگر. چی ها میگویی؟ من نفهمیدم. جورا دختر نقابدار وای نباشد میگم. کی نباشد؟ زهرا شانلی قیسنگی لکونال نویره بوبی اکرم. زهرا شانلی هم خیلی میشوه؟ غیر امکان است. امکان دارد 100%. امکان دارد؟ از کجا میدونی تو؟ با چشمونه دیدی مگر؟ ها؟ بهودگویی کرده ایستاده ای. آن دختر مرده است چه خیل می شود؟ در این دنیا هر کار شدنش ممکنه برادر عزیز. موضوع کلان این. گوش کن. وای زهرا شانلی برای انتقام گرفتنش روش علیش کرده. حاضر تو از من میپرسی مادامی که رویش را جراحی کرده است پس چرا نقاب میپوشد؟ حاضر من بگم که در رو برای تو کمیسر لوین ایستادگی. تو مرا باور میکنی؟ البته نمیکنی. من کمیسر لوین روزی بیک استقامت کننده شهر ازمیر کوچه نگاری خانه 12. خانه شخصی من نیست. هنگام عملیات بر زیر اژدهای سرخ اون من را در سر شمشیرش کشید و بدنم را پاره کرد. شاگردم کمیسر زوبید را باشد به قتل رساند. طبیبان معاینه سرم را، زبانم را، روده 12 انگشته و گرده چپم را، خلاص روح من را در بدن کمیسر زوبید وارد کردند. این را غیر از من و شادیچه دیگر هیچ کس نمیداند. تو بسیار فیلم تماشا کرده سرت را گران کرده ای. برادرم چه خیلی فیلم ها؟ حیات ما مثل فیلم شده است. هر روز داخل یک فیلم هستیم. بیا. سردارم دختر نقابدار در کامرای نظارتی نزد انبار دیده شد. سلام و درود به پایان به کل مردم شریف تاجیکستان، به کل تاجیکان روی دنیا، مهاجرانی که این لحظه ما را میشنوند. الهام جان شادی هستم با تخلص مگم و کوچکر و کسانی که میخواهد که گرانیسای قزاقستان مسکو را گذر کنند. شما میتوانید که با این رقم‌های تلفن زنگ زنید شرکت محیدین از کانال تاجیکس پروداکشن سخن کنید. البته کمپانی محیدین شما را دستگیری میکنه با وقت خوش با سر بلند با خنده شما را گرانیسه برده با سر بلند میاره. کسانی که یعنی که حجت ندارن و پیش ماشین های گرانیسه گذر آمدن نمیتونن، البته شما زنگ زنید ای تای دم اومده شما را میگیرن برای شما سر بلندی سرفرازی تمام میکنیم. خداوند یار و مددگار شما.
خسته نباشید بابا الهام. раҳмат сардорам. در کجاست دختر؟ дар куҷо ҳастӣ духтари ниқобдор? мана дар ин ҷо аст. کنی بینم؟ духтари ниқобдор. وای ماشین را تعقیب دارد. ин ҷо куҷо аст? الهام بابا این نوار را کمتر پیشتر میتونی بکنی؟ اینجا طرف لینسکی رایون است. چشمه روبوت است کو؟ бале сардорам. ниҳоят ба даст афтоди духтари ниқобдор. گپ نیست که برای الهام. کار زنگ کنی بزن سر. به خدمتچی، زنگ بزن. اژدها در کجاست؟ نمیدونم. اژدها در کجاست؟ اژدها در کجاست؟ این خیلی آدم رو نمیشناسم. آخرین بار میپرسم اژدها سرخ در کجاست؟ نمیدونم. اژدها را چرا میکوبی؟ برای کشتن. به این هموکای ها مرده است. مادامی که اژدها رو مرده است چرا اون آدم ها رو کشتی؟ تو که گپ نزنند؟ مثل که کودک رو فریب میدهی. در راه هستن که دختر نخادار به همینجا گذاشته بود. میگه که به یک انبار در آمده است، به همونجا رفته ایستاده. فهمیدم همکار. گازا بجا قکه شدی چه؟ духтари ниқобдорро дастгир кунам, ту ҳам ба даст меафти аждаҳори сурх. мекушам туро. ин мотосикли духтари ниқобдор аст. کمیسر این جایها را من میدونم. در قفای بینو یک در پنهانی است. ту аз дари пушт рав. تمام. рав. گپ نیست. шумо ҳам бо комиссар зубай равед. зуд. همتان از قفای لبه ای اخی صوبایت حرکت کنید. پلیس ها آمدن.
ҳам дуро ҳам аждаҳоро мекушам. интизор бошед. маро дастгир карда наметавонӣ ҳамин хел не комиссар? беҳуда медавӣ. аз ман халосӣ надорӣ духтари ниқобдор. ба ман де. чӣ кор мекунӣ? ту магар девона ҳастӣ? полисро занг мезанам. натарс, ман полисам, ӯро дастгир мекунам. ту тамом шудӣ ту. ин бор аз дастам халосӣ надорӣ, беҳуда мегурезӣ. ба куҷо меравӣ? пушти сараш кардам. фикр кардӣ маро пушти сар кардӣ, ҳа гурбаи кӯчагӣ? ту барои аждаҳор кор мекунӣ? гапзан. кане гапзан, гунг шудӣ? ман бо духтарҳо ҷанг намекунам, барои ҳамин туро намезанам. бо адаб бош, маро асабӣ накун. ту тамом шудӣ. дигар роҳи гурез надорӣ, духтари ниқобдор. зуд дар куҷо будани аждаҳоро гап зан. ту барои ӯ кор мекунӣ, ҳамин хел не? ниқобатро каш, рӯятро бинам. чӣ кор мекунӣ? ту девона ҳастӣ? агар ҷои аждаҳоро нагуфта мурӣ, лозим шавад бори дигар туро мекушам. бас аст. салому дуруди бепоён ба кулли мардуми шарифи тоҷикистон, ба кулли муҳоҷироне ки аз ватан берун ҳастанд. салому дуруди моро бипазиред. илҳомҷони шодӣ ҳастам ва ногуфтаноад ки ба шумо як ширкатеро пешниҳод мекунам ки ширкати боваринок ки ба ҳамаи чиптаҳои худ яъне ки кафолат медиҳад. ширкате ки дар тамоми гӯшаву канори федератсияи Русия, Москва, Подмоскво ҳузур дорад. шумо метавонед аз ғарибӣ ба ватан, аз ватан ба дигар гӯшаву канорҳои рӯи дунё яъне ки сафар доред. шумо ҳатман ба ин рақамҳои болои экран занг занед. албатта ба шумо дастгирӣ мекунанд ва одамое ки оилавӣ сафар мекунанд ҳатман 35-40% скидка карда мешавад. ширкате ки 7 сол шид фаъолият дорад, боваринок
خدا نگهبانی همه شما. وایبر، واتساپ، ایمو، تمامی چیزایی که در این بالای اکران میبینید شما میتوانید مراجعت کنید. خدا نگهبانی همه شما. باز از دست دادم. نپرسم کار. دختر نقابدار را در آخر از دست دادم. در کوچه کولی مزارم. بیا مرا از اینجا بگیر. شد. به وجدانه قریب دستم را می شکست. احمق комиссар фикр мекунад ки барои аждаҳор кор мекунам. беақл аз пушти ту шуда макони аждаҳоро пайдо накардам. бори дигар рӯбарӯям барои охирин дидорам монда шавад комиссар. мараксоз ҳастӣ? аҳволат бад тофтестай. чӣ шишта иҷа? душманои амбора як ба як ҳамаша дастгир кардам. намерем я ланкабозишо кунем ҷура. беҳуда умед набанд. гап намезананд. гап ҳам зананд, ҳеҷ чизро намедонанд. вале агар духтари ниқобдорро дастгир мекардем ҳама чиз тағйир меёфт. мутмаинам ки ӯ бо аждаҳори сурх робитае дорад. вале чӣ робита? намедонӣ мехоҳад интиқоми картакеласо гирад. эй комиссар, зӯрост ӯ, зӯро. чаро ба ман бовар намекунӣ? гӯш кун, ин картакелас ва зӯҳро бояд дигар бисёр ошиқ буданд. ошиқи маъшуқ. аждаҳор 2 сол пеш картакеласа ба шамшир кушт. ҳама кор он ҷо иваз шуд. кофист. кофист. дигар гӯш карда намехоҳам ин гапҳои девонаворо. зӯҳро мурд мегӯям. чаро ту намефаҳмӣ? мурд. мардак, ҳар вақте ки ман дар бораи духтар гап мезанам ранги рӯи ту дигар мешавад. чӣ гапҳои тинҷияй? ин хел бошад мавзӯъро накушо. тамоме намекушоям. ё худоё, тавба. афти хини ки духтари ниқобдора дидӣ ё надидӣ? надидам. чӣ хел бинам? духтар ниқоб дошт. оре одам аз ҷарроҳӣ мекунанд, бовар кун, одам тамоман дигар хел мешавад. зӯро чӣ хел шида боша? ошно, ту девона ҳастӣ? бо ин кунҷкобият маро асабӣ карда аз ин кайфият мебарӣ? мардак, ман чит гуфтам? боз мепурсад. пештар нагуфтам ки дигар ин мавзӯъро накушо? тамоме намегум. ай зӯрара бумре ки дар ин бора дигар гап намезанам. ман медонам ки тара мефорад ки бибинӣ ки дар тай ниқоб кияй. 100% мефорад. ай чашмо билиқ маълума комиссар. намехоҳам зубайд. намехоҳам. фаҳмидӣ? чеҳраи ягон занро дидан намехоҳам. тамом. нафорат 100 нобутад. ба ман чӣ? ё худоё, ба куҷо меравӣ? ба меҳмонхона? меҳмонхона. бисёр хаста шудам. мардак, меҳмонхона бисёр қимати бадай. намефаҳмӣ? 100 бор гуфтамат ки биё барем дар квартираи ман бишинем. пулшам бите, биё бишин. тамом. пагоҳ суҳбат мекунем. агар буфора дар сари чамбарак бишин. шуд, биё ман туро мебарам. ака хурде мошинта. дар кушода намешавад.
аждаҳори сурхзинда аст. ба қасд рафта бояд онҳоро муҳофизат кунам, зери хатаранд. бале, худро Зайнаб Шаҳлӣ вонамуд мекунам. ҳамашро пурра медонам. мушкиле намешавад. шуд парвона кун. аблаҳ, духтари аҳмақ, ниҳоят туро дастгир мекунам. булбул бар ин сухан мегӯӣ. ту макони аждаҳоро мегӯӣ, духтар. макони аждаҳоро гап мезанӣ. интиқоматро мегирам, ҷонам. нафаре ки туро аз ман гирифт, зери хокаш мекунам. қавл медиҳам. қавл. ҷанговар, дар куҷоӣ? зиндаи медонам. ба ту эҳтиёҷ дорам. бе ту ин корро карда наметавонам. бисёр хушҳолам. вай ҳиҷрӣ, ман бисёр дар ҳаяҷонам. пагоҳ барои хостгории ман меоед. ниҳоят шуда, ниҳоят хонадор мешавем. ҳоло ҳам бовариам намеояд. ман ҳам бовар намекунам, аммо бо изни худо ҳамаш мешавад. тамом набошад, ман ба хона медароям, барвақттар хоб мекунам. ту ҳам ба хона рав, барвақт хоб кун. хобатро гир. пеш аз хобат барои ман як расм фирист, фаҳмидӣ майдачам? расм гуфтӣ? аҳа. майлаш, барои ту аз пеш расм мегирам. аз пеш? селфи. тамом, фарқаш нест. як чизанд. то боздид набошад. шаб ба хайр. нағз бимон. даро. Устод! Не! Устод! маро бубахшед. наҷотатон надодам.
وای وای وای، قصر رو ببین، زیبا است. خوش آمدی زینب شنلی، به خانه نوت خوش آمدی. به فکرم خطا نپوشیدم، از همه لباس زیبایی که افتم همین بود. کسی نفهمیده این خانه رو یک از نظر گذارونیم؟ بله، قاعده اول. خانم زینب شنلی دختری یگانه، تنها، زیبا، نازک طبیعت و دل شکسته است. انا همین خیل باید باشم. بفرمایید، به نزدیکی آمدید؟ سلام، من زینب شنلی. زینب شنلی گفتید؟ خیز رو اول سر ریشت را تراش، بعد بیا. تو چه آدم هستی؟ تو بر اینها را من خانه نمیدیم. نمیدهی نده آخیر، من هم از تو خانه کرایه نمیگیرم. ای حالا هم گپ میزند. آواش، تو کی هستی؟ دانشجو هستی؟ نه جناب. خس با تو شین نگفتم. خدمت حربی کرده ای؟ بله. با فکرم با پول خدمت کرده ای. گوش کن، از اول میگویم اگر با پول خدمت کرده باشی برای تو خانه نیست. به پول خدمت کردم. آفرین، یعنی به پول خدمت کرده ای. خب زن داری؟ بله ندارم، یعنی فرصت نیافتم. این چه خیلی گپ است؟ فرصت نیافتم؟ چه خیلی فرصت نیافتی؟ تا در بالای سرت سنگ نفتد زن نمیگیری؟ آن فرصت رو خودت میابی، یا اینکه تو به خانه دخترها رو میبری؟ اما عیب است مگر به خانه دختر میبری؟ خاموش، من تو باید ها را نست میدانم. نه، از کجا میدونید؟ مرا اولین بار است میبینید که. خاموش، گپ نزن. من میدانم وقتی که آدم را یکون بار بینم چه خیل بودنش را از چشمانش بفهمم. تو مثل دختر باز مینمایی. من به مردی بیزن خانه نمیدهم. نه امک جان، من از پسرهای بیزنی عروس باز نیستم. من نمیدانم رفته خانه دار شو بعد بیا. شما کمی مرا بفهمید. من هم میخواهم زن گیرم ولی امکانات نشد. چیکار کنم اکنون؟ چی کاره هستی تو؟ پلیسم من، کمیسر مراد. پلیس گفتی؟ آخر پسرم از اول میگفتی پلیس بودنت را. پلیس ها تاجی سری ما هستن. با تو از همه خانه خوب رو میدهم. با تو خانه دادیم دیگر با کی میدهم؟ شین پسرم، شین راحت باش. رحمت. با تو خانه بهترین این محله را میدهم. یک جوان است نامش هجری، مؤذن است. آشیانه یکم او خالی است. آن خانه را با تو میدهم. هم از هجری درباره خانه‌دارشری کمی نصیحت میشنوی. امروز والدان هجری به خواستگاری زیبا صنمی ترکیه میروند. نفهمیدم آخر. مؤذن زیبا صنمی ترکیه؟ مخصوص برای توست. کشاد روشن بسیار معقولت می شود. خوش
بیا رویم. رفتیم. نمیایی مگر؟ بین خواهشمندها بسیارند. با آنها میگم رفتیم. گرفتنی باشی بیا. بیا رفتیم. بیا بگذار. یا خدایا. ملیس وای رو به خاطر داری؟ چی رو؟ خورد که بودیم تو من و زهرو بازی میکردیم. تو سرت رو در اینجا زده بودی. من؟ وای با یادم ناومد ولی چی خیلی با یادت نیست؟ بسیار گریه کرده بودی؟ یک دقیقه ایستید. با یادم اومد بعدن مادرم تو و زهرو رو بسیار جنگ کرده بود. هیچ از یادم نمی رود. نه جانم من جنگ نکردم، سرزنشم نکردم. یعنی اگر گفته باشم هم با دقت باشید گفتم. بسیار شوق‌آور است شما بینید از حادثه 10 سال میگذرد حالا هم به یادمون هست. حلالمون بود. زینب جان تو در آلمان همه چیز رو رها کرده یک باره چرا به اینجا آمدی؟ چیزی شده است؟ هیچ چیز نشده بود. اینجا رو بسیار یاد کردم. دیگر با آلمان نمی روم. خوب بخششو در کجا ایستادن میخواهی؟ یعنی اگر برای شما مشکل نباشد با شما اینجا ایستادن میخواهم. و یگان مشکلی نیست آخر. البته ایستاده میتوانی. من بسیار خرسند میشوم. میستی. محله تازه است. مکانی آرام است. خانه اینجاست. تا در زیر خانه هجری جا میکنم. بیا بینیم. بیا پسرم بسم الله. بهترین. بیا بسم الله. بیا پسرم. انا در پس این در خانه هجری است. اینجا حجره تو است. بیا پسرم. بیا بسم الله. خوش. این خانه قبول مهمانان بسیار خوشه و راحت شکلی که میبینی با اشیاهایش، آشخانه، حجره خواب، حتی تلویزیون داره. دیگر چی بخوای؟ بسیار زیبا. بیا ببینیم حجره خواب در این طرف است. گذر. شکلی که میبینی یالا قاس میزند. نو تعمیر رنگ و بار کردم. همه تازه است. معلوم است. اگر معقولت شده باشد شرطنامه رو میبندیم، ولی اگر معقولت نشده باشد در نوبت یک قطار آدم است با آنها شرطنامه میبندم، با آنها میدهم. یعنی شینه جنابی ازمی معقولم شد. خب نباشد چیکار میکنیم؟ شرطنامه رو امضا میکنیم. این خیل باشد من به تو حجرت را نشان میدهم. رفتیم زینب جان. شناس میکنم. دختری عمکم زینب شنلی از آلمان آمده است. صلحیه و نازیه خواهر خونده هایم. ممنون هستم. من هم ممنون هستم. من هم از شناسای ممنون هستم. خیر زینب جان بیا خوبترش با حجرت میرویم. این دختر کیست مادر جان؟ یک خش دخترمون از آلمان آمده است. با اویلاشون وقتی زیاد بود که مناسبت نداشتیم. بینمون نفهمی بود. چرا این دختر یک بار خسته آمده است؟ پدر و مادر ندارد مگر؟ پدر و مادرش جدا شدند. تا جایی که میدونم زینب با اویلاش دیداربینی نمیکرد. چی میدونم؟ واه جانم زیغ شدم. تو هم به همه چیز زیغ میشوی. مادر جان این دختر چرا آمده است؟ تو نمیدونی هر کسی که محتاج شود به این خانه می آید. این رو بین. زنی بیرو پولی پدرمون رو خورده باز به ما گپ میزند. پدرم کفته این اجازه رو یافته است.
اینجا حجره زهرا است. بعد از وفات کردن وی اینجا کسی نمی ایستاد. اکنون تو می ایستی. در وقت خوراک خوری و می خوریم. تو استراحت بکن. مایلش. تا بازدید. بفرما. آخر اینجا 100 سوم نوشته اید. با فکرم خطا شده است. خطا نشده است؟ 100 سوم؟ بله، 100 سوم دیگر اضافه نمیخواهم. چه خیل می شود؟ آخر بسیار خوب می شود یا خدایا. 100 سوم باشد 100 سوم. من پلیس ها را بسیار دوست می دارم. آنها تاج سری من هستند. پسرم، من آدم شناس هستم. وقتی که آدم را می بینم کی بودنش را می فهمم. تو آدمی خوب هستی. تو را دوست داشتم. تشکرم. اگر گپ پخته باشد امضاهایمان را گذاریم. تمام، مشکلی نیست. بفرما. همینجا؟ همین خیل نه؟ تمام. مبارک باشد. رحمت. خوش. این کلید خانه است. این کلید در بیرون، اینش از درون است. اینش از بیرون، اینش از درون. من چی سرم را گرنگ میکنم. خودت بین با کدامش کجا کشاده میشود. فهمو. خیر، گوش کن چی میگویم. امروز به خانه ما خوراخوری میایی. دعوتت میکنم. نه رحمت. وای یگان وقت دیگر انشالله. نمیشود. وقتی که من گفتم تو میایی دعوتی هستی میگویم. پسری من هم پاریس است کمیسر. در وقت خوراخوری شناس میشویم. فهمه؟ خوب مایلش. این خاتم در بالایش سراغ هم است. قصری بلوط میایی. تا بازدید. فراموش نکن دو کلید است. کدامش که شد استفاده بر. میسنجم امک جان. قلمش رو فراموش کرد. باز اینش را هم عیب من میکند. یا خدایا، قلمم را نمیدیم. یا خدایا. چه خیلی خوب شد که به اینجا آمدم. به خدا از مهمانخانه جانم خلاص شد. ما اون دختر خودکاری ندیدم. برای خیلی میکنید پدر؟ در آخری کار چرا دست میکشید؟ چی که باشد؟ آخری بچه با او دختر خاندار نشه و گفته به استانبول نکوچه مگر حاضر باشه با خواستگاریش برم. آخه چی کار کنیم آقای سعدی؟ پیش راهی بچه را گرفته نتونستی؟ چخیل را با دستان خودمون خاندارش نکرده ایستاده مگر دست بگی؟ پوشونم پدر؟ آخر برای این دختری بود گواره بخش. قول دادیم با از قولمون نمیگردیم. با ما نمیزه با مایره دختری جورم دا وعده کردگیم. چی خیل گواره بخش پدر؟ این خیل نکنید. من با سنم خاندار میشم گفتم. من با خواستگاری او دختر نمیرم گفتم. فهمیدی؟ پدر، مادر، 2 سال رسا 2 سال شما رو عیب نشود گفته ایستادم. 2 سال منتظر شدم که شما راضی میشوید. حاضر که با خواستگاری سنم میرویم دست کشیدن جایز است مگر؟ جایز است. برای تو همه چیز جایز است یا خدایا. مادر پدرم رو فهمونه. آخه بچم برای سایرم عیب نمی شود. سایرم باز دختر خالد میشه. او گواره بخش کردگین. او توی خل دختر پرتوفته نمیتونی. ای مادر جان اقلا شما نکنه. اوزیه سریعی بچه کار نمیکنه. آخی بای زیبا سنمی ترسیه ای کجای نمیدونم ای بچه را جادو کردگیه. استغفرالله. توبه چه خیل جادو پدر؟ همین خیل جادو. اگر جادو نمیکرد تو بچه ای نبودی که ای پشت یک دختر ای گفت پدر مادرت برای. پدر مادر چند بار گپ زدیم کو. من سنم رو میگیرم. حاضر برای خواستگاریش میرویم گپ‌هایتون رو بینید. بچم او دختر نوده برای یک شطره.
ака, чаро ин хел нигоҳ мекунед? ба модарам дар ин масъала чизе нагуфтам. ку қасам хӯр? худат медонӣ ман беҳуда қасам намехӯрам. фаҳмидам. набошад ман худам бе шумо хозгорӣ меравам. О, ака, ист. Як дақиқа ист. Модар, падар, шумо чӣ кор мекунед? Акамро танҳо ба хозгорӣ равон мекунед? خودت тоқа کجا میره؟ قمچینی خر؟ پاردم оғои саъдӣ, биёд бачамона тоқа намонем ки агар рава духтаршона наметанаш. با بچه ای تو دختر نمیتن ها؟ من بچه ای در کوچه پرتاب زدی ندارم زنی بیعقل. бародар ба куҷо омадем а? ба куҷо омадем? салом алейкум дӯстони азиз. агар шумо хоҳед ки беҳтарин филму клипҳо, силсила филмҳо ва қиссаҳои ҷолибтаринро бо сифати олӣ дастрас намоед, пас ба канали Tajik Film HD обуна шавед. силка барои гузариш ба канали Tajik Film HD дар таги видео. шуморо интизор ҳастем. эй гӯсфандо, шумо куҷо шудед? аз пушти шумо беақлҳо шуда ба хостгории ҳиҷрӣ дер мемонем. ака Канон, мо як кори хурдакаке дорем. моро иҷозат дед равем а? чӣ кор доред? ака, мо як кори махфӣ дорем. эй харбача, магар ман ба шумо нагуфта будам ки аз духтарҳои азмӣ дур бошед а? ака, мо ба ту не азмира гуфтем не духтароша. та якиҷо хил кади ака? неки ака духтарош тенҷи бадай. ваё моро дӯст медорам, мо бо ваёро дӯст медорем. ака Канон, ошиқонро ҷудо накун а? алане ҳашаротҳо, агар шуморо як бор дигар дар атрофи духтари азмӣ бибинам, пеш аз ӯ ман шуморо мепаронам. маро бо вай девона сар ба сар накунед. ибра гумша, ма батра намик нестам ҳайван. фаҳмидӣ? آسیا گوش که من میرم نه که دختر خوزگاری نمیکنم تو خوزگاری میکنی من خوش نمیشم اوی چخیل میشوه آقای سعدی؟ آخه تو آتای دومود میشوی؟ من همی گفت گفتیستم من همی دختر را نمیخوام من هم نمیخوام. گوش کنید، من هم نمیخواهم. بس است، من خودم میکنم. سلام علیکم جناب سعدی، زودتر رفتیم. بابای قادر انتظاری رو دوست نمیدارد به خدا. حاضر میگیرم همی قادر تا سر پر وایران شدگی اگر رگ لکن. مبارک باشد. انشالله دختر را میدهند. ای صغیره تو کی؟ در پایان خانه من چی میکنی؟ من مراد نو آمدم. همی خیل خوش آمدی مراد. خوش باشید. مبارک شود. خوش آمدید، مبارک باشد. رحمت، خدا شما را هم خوشبخت کند. رحمت. خوش آمدید. کنی رفتیم باز در نمانیم رفتیم. شما هم بیایید. اکا کنان جو ما از پس کارمو شویم. اکا کنان به این هم آدم بسیار است میگویم، ما زیادتی نشویم ها؟ خوب اما از دخترهای عزمی دور میشوید، وگرنه هر دویتان را میدونید چی کار میکنم. آشنا، این بابای قادر انیق به هجری دخترش رو با آسانی نمیدید، وقتشون رو زیاد میگیرد. اکای کنان دیر میوید. با جهاز هر دومون بریم با دخترای دوملو عزمی به حضور توی دل آشنا نشونیدی اکای کنان رو میکشم میگوید. با جه عشق خودش آدم میکشم، میفهمی؟ ای شوکت، اگر عزمی باز ما رو دستگیر کند آن زمان چیکار میکنی؟ یا خدایا، اگر من ایوهان میترسیدم در پای سوار نمیشیدم. شوکت، خیلی شده است که با پایز ننشسته ایم. مترو دم نشته؟ هر دوش یک چیز نیستم. یک چیزم. ایشم با اوهان ساختگن اوشم. یه بچه چی نگاه داری؟ ای برادر، چی نگاه داری؟ با کسی مانند کردی؟ مانند نکردم. اگر کمی دیگر گذرانی تو را با کسی مانند میکنم که خودت را نمیشناسی.
چی میگوید این؟ چی گفته ایستاده؟ چی گفتی؟ چی گفته ایستاده؟ تیگرورم ای بدبخت هیچ خیلی گپ زنی تو در محله ما با بسری ما رو زوری میکنی؟ نگذرانید که هر دویتان را به درون میپرتویم. به درون میپرتون گفته ایسته خانه را در نظر داره. جورا محباس رو گفته ایستاده از این پلیس است مگر؟ پلیس؟ خیلی افتخاره که در پلیس کار بگیرن. انشالله نیست چون که نم از محباس بر اومده هم. سامی به اقل تو سفسطه نگو من پلیس 1000 متر بینی میشناسم. پسرم شما کیم کی با ما با اتفاقی مکت گپ زده؟ تو برادر کلتکلس شوکت نیستی مگر؟ بله شوکت جان اصلی هم. اینو مرا یکجو میدونم. فکری ندارم. تو همکاری سقراط جنایتکار سمی، شما چخیل یک جای رفیق شدید ها؟ خیر تقدیر ما همین بوده است. تمام برادر. تو اینها رو از کجا میدونی؟ اگین هستی؟ دیگر از کجا دانم؟ پلیسم من. پلیس هستی؟ کمیسر مراد. سمی هر دو بری رود سیاه. این آدم پلیس نبوده است، این آدم کمیسر بوده است. شما باید میکردید یعنی کمیسر مراد. از شناسایی بسیار خوشحال شدیم جناب. جناب کمیسر بخشش که رنگ آدم شناس نشدیم. من حاضرم رفیق ما گوشم میکشم. تو گوشگی رو میکشی؟ چی گفته ایستاده یا؟ سمی بدبخت دم تا بگی ما گپ تا دو دیسم یا خدایا و حیوانی تو نمیفهمی. دروغکی بخن حیوان؟ عذر میپرسم رفیق کمیسر، این رفیق من بسیار بچه خوبه. روزش همه پراتیونیه، نه که درونش رنگ آینه صافه. تورات میکنه و نه که نمازش نمیخونه. ای بدبخت اگون چی بگو گپای من تمام شد. یعنی مختصر کرده گویم این برادر جانم گفتنی هست که پلیسان توجی سر ما هستن، نسبت اونو احترامی به اندازه داریم. الان مرم همه گپ گفتنی بودم نه که بدبخت پیش من گفت. از آدم خیانتکار احترام نمیخواهم. کی خیانت کرده؟ ای مردک من اون کس خیانت نکردم. ما این خیلی نکردیم. با کلتکلس خیانت کردی. کردم اما خودم ششتم. غیر از این کلتکلس گفتگی آدم هم بیگناه نبود. از پسش گپ زدن خوب نیست اما جنایتکاری وزنی بود. یعنی میگه ای پسش گپ زدن خوب نیست و با بدبخت ای پسش گپ زده است. ای حیوانی بدبخت خیلی بود نبود و برادری من بود. ای پسی او گپ نزن که بین. ای رفیق کمیسر از برادری من یگان خبر هست. البته به فکرم که او زنده ام برادر. چخیل زنده هست؟ سوال دادم که زنده است. یعنی زنده است نه مرده است ها؟ آدمی مرده رو باز چی میپرسی؟ مرده است؟ چه بچه؟ شوکت مرده است میگوید. یعنی این رو گفتم میخواد که توهو جسدش پیدا نشد کو برای همین او رو پرسید. یکی باز مرده است گویه برادرم. مرد نه مرده است برادرم که مرد. درد شوکت بسیار وزین است. حالا هم درد برادر میکشد. عمیق و اغلا زنده است. خدا اگر جانم رو نگیرد یگان روز از یگان جا میبرد انشاءالله. خاموش ایستید. فکری تو را کسی پرسید؟ با شما هیچ به گپ در آمده نمیتواند میگویم. آیسته آیسته صحبت کنیم اما دایم زید میبراید. رفیق کمیسر درباره برادرم یگان خبری شود. من همین جایم. شوکت کرسافچ گوید همه میشناسد. لطفاً مرا خبر دهید میلش. خوب رفته گم شوید. الان گم شدیم. حالا هم همین جایید. اجازت شما باشم ما دفع میشیم کمیسر. خیر روزتون بخیر. انصاف دیوانه بودم. سگی گزنده. شغال ها. آمدند. ناویند. مادر آمدند آنها. دخترم من تو رو نمیخواهم. مادر چی کار میکنی؟ با تو چی گپ زده بوده ما؟ هیچ فهمیده نمیتوانی دخترم. من تو رو به معزین نمیدهم. ولی ما هم دیگر رو دوست میداریم. قادر با دخترت یگون چیز نمیگویی؟
سلام علیکم. علیکم سلام. خوش آمدی پسرم. خوش باشد خوش باشد. یک کیلو سیب میخواهم من. سیب؟ آخر تو را نشناختم من. بیگانه هستی در این محله. تو را ندیدم نوامدی. نو کوشیدم من. نو با اینجا آمدم. خوش آمدی. به کدام خانه کوچی؟ یک هجری از کو مؤذن. هجری ما. در یکم آشیانه او هستم. به خدا بچه خوب است. خوشبختانه زندگی کن. میدانی امروز برای خواستگاری دختری بابای قادر برای هجری میروند. انشاءالله میدهند. جوانها یکدیگر رو بسیار دوست میدارند. میدانی؟ خب انشاءالله مبارکشان باشد. بخیر باشد. هیچ خیلی دیوانه قدر روزای قادر جان از مهمان ها نمیپرسی که چرا آمدند؟ البته میپرسم زنک. شما چرا آمدید؟ آسیا جانم با ایو بگو که برای چی ما اینجا آمدین؟ ما چی میگم آخه؟ انا با چه خاطر اومدن من معلوم نیسته؟ یا که یا خبر نداشتن؟ مگر این خیلی میشود خانم آسیا جان؟ البته که خبر دارندی. قادر جان ما مگر خبر داشتیم که مهمان ها می آیند؟ من میدانستم زنک جان. ولی من نمیدانستم. نمیپرسی که چرا آمدند؟ شما چرا آمدید؟ هم خیزبه؟ برای چی آمدیم نمیدانی مگر؟ هم خیزبه چرا آمدن من میدانم. من میدانم او زنم فهمیدن نمیخوام. یا ما را مسخره کردیستند. خزین میریم خزین. رفتیم. پدر به کجا میروید؟ از برای خدا شینید آخر پدر. این چی کردیستای؟ قهوه ها آمدن. مادر قهوه آورد. شما قهوه را دوست میدارید که شینید؟ ما قهوه را مینوشم میرم. اوش دوش اومدگی باشه یا نباشه؟ پدر قهوه دیدستم. خیلی قهوه. بخشش هجری جان. هجری بسیار سخت ایستاده. بچه هم از او زنده. آخر هجری نافهمیده شد. با تو چیزی شده است؟ میسوزد مگر سوختن مگر هجری؟ اکم رو سوزوندی. تو چه خیلی دختر هستی؟ رو از اینجا. ای دخترم سر و رویت نسوخته است دخترم؟ ای دختری بهنر بچه ما سوزوندی. خدای مهربانت چی خیل بدنی دختره با ما در رو نشانه. پدر چی ها میگوید پدر؟ از برای خدا یک قطره قهوه پری چیزی نشده. تو را سوزانده دیده و دانسته با همین دختر خواندار بشی. پدر سوخته باشم من سوختم. چیزی نیست خوبم. بچم پشتیش نگی. مجبور نیستی که با این دختر بهنر خواندار شوی. جواب شبته. حالی هم وقت است میریم. حالی یکم کار نکردیم و چیکار کردیم؟ بیا تستر بریم. استید یک دقیقه استید. شما دختری مرا به هنر گفته نمیتوانید. آفرین زنک جان. ای زنک بهنر بهنر میگن دیگه چی میگن؟ قنطه بزه وسیما. مادامی که دخترم رو به هنر میگوید چرا به خواستگاری دخترم آمدید؟ آفرین زنک جان. هم دخترم را به هنر میگویند هم خواستگاری میکنند. نه دختری شما را کی خواستگاری کرده است؟ چی گفتیستی؟ آخر شما برای خواستگاری نامدید مگر؟ نه آمدیم. نباشه چیکار داره در اینجا؟ چایخری آمدیم. رفیقان یک دقیقه کمی آرام شوید. سلام دخترم تو رفته از نو قهوه دم کرده گرفته بیا. زود باش. میگویم که بیاید از نو صحبتمون رو آغاز میکنیم. از نو شروع میکنیم. نه
من نمیخوام بچه ما دختر شما را نمیتم مرا فهمیدین؟ ما هم دخترمون رو به پسر شما نمیدهیم. ما دختر شما را نمیخواهیم. ما هم دختر را به شما نمیدیم. فهمیدید؟ برای پسر دیگرش رو یاب از دختر من دور شود. توبه اصلا دختری تا ای پشتی بچه ما میدوه. بین چخل چسبیده است. هجری یگون کار بکن. سانم چیکار کنم؟ وضعیت رو نمیبینی؟ همه برباد رفت. خواستگاری هم کن. از کی؟ از کی می شود؟ از پدرم بخواه. من؟ البته تو بس کی دیگر میکند؟ نمیبینی والدین تو مرا خواستگاری نمیکنند؟ کنی هجری تو این کارو میتوانی؟ با تو باور دارم. کنی بکنی؟ نه تو با اونها نگر. ولی پدرت بسیار عصبی است. کنی هجری این کارو میتوانی؟ مایلش. جناب قدیر. چی گپ؟ چی میخوایی؟ با امر خدا و قول پیغمبر دخترتان رو برای خودم میخواهم. نه تو گپ رو نمیفهمی؟ ها؟ دخترم رو به تو نمیدیم. نمیدیم. پدرت نمیدهد سنم. درست‌تر بپرس هجری. از این درست‌تر چه خیر پرسم سنم؟ قانونیش همین است. نمیدیم گفتم. نمیدیم. تو چه خیل دختر تا بچه مدن نمیدی تو در خانه من آتش میکشوی؟ چرا؟ شما چیکار کرده ایستاده ایلا؟ بابای قدیر مگر ما در اینجا با این مهمانان صحبت شیرین کردن نمیتوانیم؟ همه را گرفته به بیرون روید. بابای قدیر در این وضعیت نرویم چی؟ همه تان اجازت دفع شده روید. با سری ما رو آدم آوردسته. تو چی خیل دختر تا مادر نمیدی؟ نگیریمش. نگیریمش. نمیدیم. سلام علیکم دوستان عزیز. اگر شما خواهید که بهترین و جالبترین صحنه‌های حجوی را از جمله از گروه محفل را دسترس نمایید، پس با کانال محفل را عبدالله شریف آبونه شوید و بهترین و جالبترین صحنه‌های حجوی را دسترس نمایید. سیرکه برای گذشت با کانال در تگ ویدیو. بخیر باشد انشالله. از کجا صدای تیر می آید؟ صدای تیر از کجا می آید پسرم؟ اکی جوهر تعجیلا با پلیس زنگ بزن. صدای تیر از خانه بابای قدیر می آید. چرا همیشه من زنگ میزنم تو چرا زنگ نمیزنی؟ باز رقمی آنها بی پول است. یک لحظه ایستید. به هیچ کس زنگ نزنید. من پلیس هم حل میکنم. خیر. نمیدیم. خودتان رو با دست گیرید. نمیدیم گفتم. گپ یک تا. چارده تیر پراندی. باز 14 تیر دارم. 14 تیری دیگر بارم. شما چی کار میگید؟ دیوانه شده شما چی کار میکنم؟ پلیس تسلیم شوید. جناب سعدی این همسایه تو پلیس بود از کو؟ همسایه؟ تو عروسی ملیسایی؟ کمیسر مرادم سلاح ها را پایان کنید در حال. همسایه اخته به دست. وای کمیسر من حاضر به شما میفهمونم ما دخترمون رو به اینها ندادیم. خواستن ما رو کشند. اونها رو دستگیر کنید. تهمت به خدا که تهمت ای کمیسر اصلا بچه مون اما دخترش دادنی نشده برای همین ما را کشتنی هم. اینها را دستگیر کنید. آنها یکدیگر را دوست می‌دارند. دهید روند. کمیسر تو چه میگویی؟ آنها به خانم هجوم کردند. دستگیرشان کن. آنها را به شعبه بر. نباشد شکایت میکنم. من روی تو شکایت میکنم. یگان حادثه نشده است که به شعبه روند. کسی را نپراندند. خدا خواهد به نزدیکی خدا میشوند. کمیسر دستگیر کن آنها را. دستگیر کن. خب شما هم تیر پرانیده اید کو؟ ای برادر تو چخیل پلیس هستی؟ وای به خانه من آمده برایم تیر کشاد میگویم. مگر من حقوق ندارم خودم را حمایت کنم؟ من هم از حقوق خودم خوب استفاده بردم کمیسر. اینها به نزدیکی خدا میشوند. خدا خواهد این سلاحهایشان هم رخصت دارن. یگان کمبودی نیست.
از من رخصت دارد. از من هم. از تو هم رخصت دارد؟ البته کمیسر، مگر سلاح رو بی رخصت میگردانم؟ مگر این خیل میشود؟ خوب، کنی با جایهایشان گذارید. حاضر، شما حالا هم از یکدیگرتان شکایت دارید؟ من شکایت نمیکنم، لیکن دیگر آنها رو دیدن نمیخوام. بگذار آنها رو دیگر نبینیم، هیچ نبینیم. ما هم شما بیزاریم. ما هم شکایت نداریم کماندیر. به اینم بچه مونه ای دختری به هنر در نمیتیم. ایرا گوهر بخشش نمیتیم. راست ما با گوهر بخشش میتیم. همین خیل. آی چه خیل خوب. دهید که روند. با گوهر بخشت میدیم؟ تو مرا خیانت میکنی هجری؟ چی خیل خیانت سانم؟ تو چی هم میگویی؟ مادرت چی میگوید؟ مادرم این خیل گفتن نمیخواست، گوش کن. چی گفتن میخواست؟ چی گفتنی بود؟ این خیل گویم سانم من آخر کجای این را با من میفهمونی تو؟ بیا تنها گپ زنیم ها. بیا بچم رفتیم بیا که رفتیم. بیا بچه جان. بیا رفتیم سانم هجری؟ نصیبت نکند هجریه. تو این را چی خیلی من رو دیدی؟ آخر من شیرینی رمضانی تو بودم. چی شده کنون؟ رمضان تمام شد، شیرینی هم تمام شد مگر؟ میفهمونم این خیل گپ نیست آخی. رفتیم. روز بخیر. روز بخیر. بین چه خیلی خوب شد. آنها رفتن خلاص شدی دخترم. من روند. مادر باز می آید؟ این زینب یک باره کار بارش رو پرتافته. چرا به اینجا آمده باشد؟ یک فکر کنید. هیچ نفهمیدم. زیر کاسه نیم کاسه است، ولی به نزدیکی بویش می براید. هر جا باشد خیشانش را یاد کرده است. اکنون خیش و تباری شما هم می شود جانم. با من چی کی می شود مادر جان؟ ملیس در کجاست مادر جان؟ نامزدش را گسیل کرده ایستاده است. نامزدش در خوراک شام نمی ایستد؟ نمی تواند، چون که یک مجلس مهمی داشته است. خیر، چی خیلی که نباشد سرداری یک شرکت بزرگی است. البته این خیل کارها می شود. خوب، ولی مادر جانم آخر ملیس اکای کمالم را دوست می دارد. با برق خوشبخت نمی شود. ملیس اکای سیاهی تو را دوست نمی دارد، برق را دوست می دارد. فهمیدی؟ این را همیشه در یادت بگیر. ای دایی مرا عصبی می کند. میخواستم با تو خوراک خورم، ولی یک مجلس مهم دارم جانم. هیچ گپی نیست. با دقت باش مایلش. تو رو بسیار دوست میدارم، میدونی؟ ملیس برق را گسیل کردی؟ با کجا؟ خوراک میخوریم. گرسنه نیستم مادر. ملیس زیقم نکن، کنی گذشته شی. اوف نکن. چیکار میکنی؟ پیشت را نگاه کن. رفته دهان و بینیش رو میشکنیم.
کاردار را шумо ки ҳастед розанҳо? маро варзишгарҳо зада натавонистанд, шумо мезанед. оҳ мелис, оҳ, маро гузошта бо ин мурғ хонадор мешавӣ. инро ба ман чӣ хел раво мебинӣ мелис? دخترهای من جانم سلطانم عزمی جان ملیس دخترم تو رو بسیار زیق میبینم بین به نزدیکی نامزدی میکنی خرسند بودنت لازم باید بسیار خوشحال باشی همین خیلی نه؟ یا اینکه کمال تو را رنجان کنی گپ زنید کمال ناخلف به اینجا آمد کنی گوید کمال آمد را از اینجا پیش کردم به اینجا ناید گفتم با چشمانم نگاه کرده گوید آمد یا نه آمد نه پدر چند روز شد که اکم نامده است عزمی جان آرام شو لطفا تو پیشش کردی دیگر به اینجا نآمد فکرش رو نکن باید به من خبر دهید سلام به همه سلام اکا جون جانم پدر راست نیست کنی بشین پسر هم تو این دادرت را چرا صاحبی نمیکنی باز چی کار شد کاملا با چی کار کرد چه خیلی چی کار کرد تو کار هستی دخترم ملیس را زیق کرده است پدر جان من قطعی گپ زده بودم چند باری گپ بزنم باری دیگر با وی بگوی که به نزد دخترم ملیس نزدیک نشود فهمیدم پدر قطعی به زبان خودش گپ میزنم خوب میشود سلام زینب جان خوب استراحت کردی؟ بسیار خوب استراحت کردم سلطانم این دخترم کیست که نشناختم ای عزمی جان من فراموش کردم که به تو گویم دخترمان زینب شنلی دختری امک زهرا و ملیس از آلمان آمده است دختری امکش یعنی از آمدنت خیلی شادم خوش آمدید ممنون هستم خوش باشید با اجازت شما ای زینب جان نرو کمتر پس خوراک میخوریم من پیش از خوراک کمی هوا گیرم مایلش یک تلفن کنم دخترم تلفن در حجره مانده است رفته بیار ایست تمام تو پیدا نمیکنی خودم رفته بگیرم ака ҷон духтар махғулат шуд чӣ ишек ҷо ёфтӣ бо эмон ака ҳушат рафт ҳатто фурсат наёфтӣ ки бо ӯ шинос шавӣ акаи зебои ман он худпарастро чӣ кор мекунад хоҳари соддаам ҳеҷ гап нест бисёр духтари зебо аст سلطانم فراموش کردم گویم امروز یک مهمان می آید کیست؟ اجاره نشینی نو پایان خانه هجری خالی بود که آنجا را کرایه دادم پالیس بود است کی؟ وی نامش مراد است چی است؟ کمیسر از پلیس است این شام می آید با ما شناسی ما کمیسر مراد نباشه چی می دانم من نه؟ شام که آید اینجا می بینی او را شاید شناسی شاید نه
аз он канистари аблаҳ дур шудан бисёр кори хуб шуд. боз дишаб ба ёдам омад мӯи сарам рост хест. аждаҳорам ҳар вақт метавонад ба ин ҷо ояд. бояд бодиққат бошам. баҳ баҳ, хонаи кирои деҳро бинанд. бахшиш. пешатро нигоҳ кун хирс. хирс гуфтӣ? ту киро хирс гуфтӣ? хирсбача? хирсбача гуфтӣ? дуруст гап зан бачаи дағал. раве духтари безеб. бас асте, рав гумшав. аслан ту рав гумшав, чиркини безеб. чӣ гуфтӣ ту? чӣ гуфтӣ? чӣ кор мекунӣ? мушт мезанӣ? чӣ шуд мисли маймун хомӯш шуда мондӣ? як чизро гӯям, ту дарди сари ман ҳастӣ. рав ба ягон каси дигар дарди сар шав. ба мағзи сарат ифлосӣ даромадааст. рав табобат гир. би ин ҳоло ҳам гап мезанад. калла шалғам бар ин. калакаду. зарди пачақ. чӣ шуд? шах шуда мондӣ тарсончак? тарсончак аст чӣ аст? ту чӣ хел махлуқ ҳастӣ? кӣ ҳастӣ? ту кӣ ҳастӣ? аввал ман пурсидам ту кистӣ? аслан ту кӣ ҳастӣ?